دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلی خوش اومدید. میگن آرزو بر جوانان عیب نیست. واسه میان ساله و پیرامون چی؟ مطمئناً آرزوهایی که در بزرگسالی داریم واسه دنیامون آرزوهای مفیدتر و بهتریه. بشنویم خاطره امروزمون رو. اسم این ویدیو شهریار و آرزوهای عاشقانه. شهریار و آرزوهای شاعرانه. شبی طبق معمول هر شب به خدمت استاد شهریار رفتم. بر حسب اتفاق اون شب روزنامه‌ای در دست داشتم که توجه استاد رو جلب کرد. فرمودند مگر روزنامه مطلب جدید و خوشحال کننده‌ای دارد؟ عرض کردم نمیدونم. همین الان از سر راه خریدم و هنوز مطالعه نکردم. روزنامه را گرفتند و نظری به آن انداختند. در صفحه اول عکس‌های دلخراشی چاپ شده بود که مشاهده اونها شهریار حساس و نازکدل را سخت متأثر نمود و آثار تأسف در چهره مغموم ایشان کاملا نمایان شد. در یکی از عکس‌ها یک نظامی آمریکایی سر یک ویتنامی اسیر را با تپانچه هدف گرفته بود و در دیگری به هلاکت رسیدن عده‌ای زن و بچه‌ای بی‌پناه غیر نظامی توسط بمب‌افکن‌های غول‌پیکر آمریکایی دیده می‌شد. پدر و مادرها بچه‌هایشان را در آغوش گرفته بودند و با وحشت و اضطراب فرار می‌کردند. عکس دیگری بمباران شدن مردم بیچاره فلسطین به وسیله هواپیمای اسرائیلی را نشان می‌داد. زنان و مردان بر روی جنازه‌های کشته شدگان در حال زجه و شیون بودند. صحنه‌ای که دل هر انسان با وجدان و شرافتمند را به درد می‌آورد. و این سوال را به پیش می‌کشید: آیا این زندگی کوتاه و بی‌اعتبار به این همه جنایت و نامردمی می‌ارزد؟ روزنامه به وسیله استاد ورق خورده و صفحه حوادث پدیدار می‌گردد. سقوط هواپیما و کشته شدن کلیه سرنشینان آن، تصادف دو قطار مسافربری و به جا گذاشتن تعداد زیادی کشته و زخمی و معلول، تصادف دو اتوبوس، آتش سوزی در سینما، کشته شدن زن و مرد و بچه‌های یک خانواده و به غارت گرفتن اموال آنها توسط چند سارق سنگدل و ددمنش و آه آتشین استاد و چشمان اشکبار ایشان. گر سنگ از این حدیث بنالد عجب مدار، صاحب دلان حکایت دل خوش ادا کنند. اندکی بعد استاد روزنامه را به کناری نهاد و رو به من کردند و گفتند دیگر روزنامه با خودت نیاور. من که ابداً حاضر نبودم که حتی غباری از غم توسط من بر آینه دل استاد بنشیند، از کاری که ناخودآگاه انجام داده بودم سخت ناراحت شدم و فوراً گفتم استاد عزیز چشم. بعد از اینکه عذرخواهی کردم و مقداری آرام گرفتیم، استاد گفتند این روزنامه فاجعه جنگ جهانی دوم رو در من زنده کرد. صحنه‌های دلخراش و دردآور بسیاری را در جنگ جهانی دوم از آلمانی‌های فاشیست در روزنامه‌های آن زمان دیده و خوانده بودم. بعد از آن همه با آتش کشیدن دنیا و نابود ساختن 10 میلیون انسان، نتیجه چه شد؟ چه طرفی بستند؟ به کجا رسیدند آن آتش افروزان و آدم کشان؟ چه نامی در تاریخ از خود به یادگار گذاشتند جز لعنت و نفرین؟ مسلماً اینها هم همان گونه خواهند شد و همان راه را خواهند رفت و در دادگاه الهی حساب پس خواهند داد. استاد بعد این 2 بیت را خواندند: دنیای ما به سن کهولت رسیده است، یک چند هم به زور بزک گو جوان نماست، اما دگر نشاط و شبابش به طبع نیست، شادیش خود فسانه سیمرغ و کیمیاست. و اون شب رو با حزن و اندوه سپری کردیم. شب بعد که حضورشان را دریافتم، در حین صحبت باز هم رشته کلام را به روزنامه دیشبی کشاندند. متوجه شدم که اثر نامطلوبی در روح و روان ایشان گذاشته است. دفتر شعرشان را باز کردند و شعری را با عنوان آرزوهای شاعرانه شروع به خواندن کردند. آرزوهای شاعرانه. چه بودی ار همه کس درس خود روان بودی، معلم خود و شاگرد درس خوان بودی. چه بودی ار که زمین هم رخ از پلیدی ها به اشک شستی و هم رنگ آسمان بودی. جهان جهنم جور زمان شده است، ای کاش که بازگشت به دوران باستان بودی. نه دود و دوده این زندگی ماشینی، نه این تمدن آتش به دودمان بودی. خدای را که از این بوم شوم جنگ ای کاش
نه آشیان و نه نامی و نه نشان بودی. نه توپ و تانک و نه جنگ نژاد و نه تبعیض، جهان به صلح و صفا غیرت جنان بودی. نه جنگ و حادثه و نه اشک چشم یتیم، به جنگ و حادثه چون چشمه ها روان بودی. نه کارگاه مخرب تراشی و تروریست، نه زیر پرده چنین فتنه ها نهان بودی. اگر به باطن من پلیس وجدان بود، نه حاجتی به کلانتر نه پاسبان بودی. نه بورژوازی و نه مارکسیست و نه فئودال، کجاست حق که نه این بودی و نه آن بودی. نه دزد بود و نه این دستگاه دزد بگیر، نه آتشی و نه آتش فرونشان بودی. نه انفجار و کماندو و نه عقده و عصیان، نه خلق را به تنین لرزه و تکان بودی. نه روزنامه و نه صفحه حوادث روز، نه این همه شهدا و نه روزخوان بودی. نه این تنفس گاز کربونیک و سم هوا، نه این تقلب و تشویش آب و نان بودی. نه مرغ را مزه لاشه سگ و گربه، نه چین دان وی انبان و سخن بودی. جمال جامع خندان و چهره ها دائم، شکفته چون گل نسرین و ارغوان بودی. معاشرت به مثل، گل بگو و گل بشنو، معاشران همه خوشرو و مهربان بودی. جهان مسخرالحان شعر و موسیقی، بشر همیشه خوش و پاک و دل جوان بودی. نه درق و بوق و نه این قتل عام ماشین، کاش نه راه و بند و مکافات 7 خان بودی. دگر نه قحط دوای مسکن و اعصاب، نه اعتصاب و نه عصیان عاصیان بودی. جهان به سایه بال همای عشق، ای کاش که گاهواره آسایش و امان بودی. نه شهریار به تضمین نه خواجه می‌فرمود، که حال ما نه چنین بودی ار چنان بودی. دوستان، در اینجا به پایان این ویدیو خاطره میرسیم. همچنان ما رو ببینید و بشنوید. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و با امید دیدار.